بابا قشنگتون بخیر. سلام مامانی. با بابایی بازی کردی؟ چیا؟ چی زدی به ما بابا؟ ها؟ کو ببینم؟ خوبه؟ ما اینا زدی تو ما بابا؟ قربونه دارم صبحونت رو بخور؟ موهاشو ببندم. بتا موهاشو ببندم. قربونت. من و لینا صبحونمون رو خوردیم. شما خواب بودی بابا. بهش بگو. گفتی به بابا؟ برو یه آبی بزن به صورتت. موهات شونه بزن. اینم برس. برسه بده. باش. بگو برو موهات شونه کن. نگاه کن. ای وای. موهاش میکنه نه گناه داره نکن. کچل مو پرپری. کچل مو پرپری. نه در میگیره موهاش. آروم تر. خب حالا بده من ببندم. بده مامانی ببنده. خب بابا برو آب بزن به صورتتو بیا. آی خدا. موهاتم شونه بزن. به لباساش هم عوض کنیم جونم. موهاش چی؟ موها بابا رو شونه کنیم. وقت کجا؟ بریم بگردیم با بابا. بابای عصری میخواد بره. کجا؟ میخواد بره یه جایی که زود خوب بشه بعد زود بیاد. اینم موها عروسک دخترم خوشگل گوجه‌ای ببندیم. دماغش چه شده؟ زخم بیانگر روش که و کوبیدیم. لیلای طوریش بستش همون موقع که رحمی داشتم با این ثابت کرد. یعنی نخواستم این کار کنه. یه دفعه به دستش بسته تو شانس که تیش کرنچه دورت بگردم مامان. دردت گرفت؟ آره؟ نه؟ دردت بجونم. ببین موهاش گوجه‌ای بستیم بابا. آفرین. چی کارش کنی؟ خب بیا اینجا بشین تا من بهت بدم. اینجا بشین تا من بهت بدم. اینجا بشین. بفرمایید. میخوای آرایشش کنی؟ بفرمایید. چقدر سرده.
موهاتو شونه بزن. بیا آینه. آینه نداریم. آینه کله نایش کننده یا وقت نکردم درستش کنم. کاش که اگه همیره بوی برای درستش کنی. همه تا بیام. با همه دیدم. فاطمه بله. بیامونه برسون تا جلو دادگستری بیام. درستش چه؟ همونه تا چند تا رفیق دارم. خب. چند تا رفیق و چیل دارم. سی چه؟ سی جریان لیلا و نفسه بکنم. ستو شاشه بکنم و ناش خلال اصلا خلاص اون رفتش. به نظر تیو بود؟ اونو باید برم بپرسم اما رفیقانم نیان قبل هم رو مخور کاری کردم به دفتر رو بچیدم. یه چند تا آشنا دارم. این موله نگو یه هفته دا خالی کنه چی کنی؟ چی رو؟ صاف بودم. یه برمونه باید زندگی؟ نه کجا نه. اگه قرار رفتن کسی بیم خانوادم بهترین گزینه. یا حداقل اخلاق میدونن رفتار میدونن الان میخوام با اخلاق رفتار بوتینو جورو زمین تا آسمونه. بچه درسته بابام نه الان زندگیشون فروختن سی ایدی یکم خوشون مشکل داره ولی اگر ما بابام اخوام بیام تیتون هیچ وقت بام نه نیبام. نه خب بابا بش بستم همونه نخی چی کنی داره باره اصلا این وقت همه درد سرانو بستن. حالا پلم صابر بکارش آه گستی چه خاری کن؟ قاید با این کرایه بدیدی؟ خب کرایه هم ایدی کرایه نکرد 10 میلیون تو کرایه نه 10 میلیون برام دونی 10 میلیون یعنی چه؟ تازه قولین اون روز در آوردیم من چقدر امادم همش 5 میلیون و بابا فرشته داره یعنی 25 میلیون مونده 25 میلیون فرشته یعنی هیچی جفت فرشته او دو ماهی که مرادم تو میشن کسی که یه 10 تا بیشتر داره 10 تا هم یه او پیدیو بوچش خیلیست آی خدا نه بیا بیا تو جفت از بیا چه ماما چی میخوای؟ برای چی تو سن؟ باشه بیر بدون بتونم توکل خان ایدی نه میره آشنا زیاد دارم این محسن مرد شیری این همش اصلا رفتشون یه سری زنام نمیوان سرسن ما خیلی چی کنیم
همه خبره. ایدی سر حالا ببینم. خیلی بهتره باشه. خیلی بهتره باشه. دوستلا سرام که خواست بره ایگو حتما باید با خود برم و در تنهایی نیم. سینومن زنجش نیزنی؟ دادگاه خود اینه نیستن بشون. خیلی دیر چه؟ امیم دیر کردی؟ دیر کی؟ چند دقیقه باید دستتاش ثابت میگم. اشتیاق کنم چی بگم. برمونه باینا دوینه نیمه برم برستیه خرم. بله. هیچی تا که معلومه من نباید درخواست طلاق بام باید دیگه اذیتش کنم. خب اگه دیده خوش درخواست طلاق به خب خوش درخواست طلاق به خمیدی هیچی جیرش نکن. اجازه داره صحبت کنم بابت او صفتیه دیم که بهش دامه خب احترام سر صفتیه اصلا اقدام کنم. خب چون من شاید اون موقع داشتم که صفتیه دامش بی مثلا نسی او قضیه ولی ما صوفیه مثلا دامش همین تو دامش بی در قبال مثلا هیچ لیلا حالا آنتوان دا جالا هرچی و صوفیه ما دامش با او صوفیه اثبات کنم که چیز شرده و دستش درارم شو و اذیتش کنم تا خوش بیا درخواست طلاقه به اگه خوش درخواست طلاق بوده و بگی خان جدا بابون هیچی به دستش نیم میدی چند بهش تعلق نگیره ولی اگه ما بودم با میدیشه تقریبا یک به نظرت ما قبول کنم تا میلان اذیت کنی تا بخواد طلاق شه بسنه؟ میریه حرف نزنه بیتره کار کنه دستبندیش کنه بید کلا اصلا یه قانونی جدید و اصلا همین متحیدن با بیگانی ترکیه خب هر کسی مهریش بوخشه هم هر زنی که مهریش بوخشه ایتره راحت طلاق شه بس خوشه ای طلاق شدی خواه اذیت نو بود که تا الان فاز فلسفی گرفتی نام و اما ایدمش اذیتش کنی حقشه و نانچه اگه خواه طلاق شه بسونه بیا رضایت به مهرش خب بوخشه طلاقش او چند سالی که با تو زنش کشی چه؟ دیگه اون قانونه و تقصیر منه الان بزن الان قانون اینه که اگه ما مهریه ببرشم تا باید طلاق بسنم درسته؟ خب باشه و اگه ما همین کار نکنم خندی؟ قانون سی همه یکسانه درسته؟ سیما هم یکسانه؟ حسنه به خیر ماه سلامت بخواه بودی که اون موقع مثلا پاک شدی آروم بده ایدی کنیم ایما اونوری میکنه مردم دمون یکش نسیشتش
انداخت. سلام شای اومدی دا پاییده موسم های کوری بینی شای اومد قربونه درد دل سرم قربونه خشومه شای سلامتی سلامت قربونه سلامت نه پاییه مای کون دا بیدی سر دیار ناوردی ای زینه زیتونه بدبخت چه محتاجت چه بدبختت چه آوارت چه به شرر کون دا بیدی یه دست مای آمه میرا گلی غیبی کو رام چند بیت سن روز و چند بیام پس چه شدی؟ هیچی الان فعلا رمی ها و چند شد نخواد همی زینه سن بچه ها؟ همون دیگه همون دیگه پچنده الله ایلوش اردید مرسی شیگان دا نبگوی نفشیتونه چه روزگار تنیتونه سیاجه بدبختت چه بیچارت چه میخون بید ممیه چی؟ چی نه هم بدبخت چیرده معتادت چی؟ خشومه شایومه دا خدا بکشم دنکن علی دیدان دیدون روزگار شسته که نوچی کرمیسون بدبخت چیرده من آواره چیرده نه شو خود دارم نه روز قرارم او رو بونج روزگار تیتسنه بولیده هسته چیردی؟ بهتری برو دیگه هم کمکی بده من اشکال ندارم بلی پاش کنم شوی برش برو مخهم واجه رده میرینه و کو آورده میشه شیستم چه داره نه هم آتزی کنم زانی جنان دای هم مرجی ناره چه بکنم هم بیکارم هم مچینگی داشته و یه نونی چه بکنی؟ اون روز الان دای والا من بی همی رو چی؟ همو لیلای لیسته شده سیمون چپش سجی گنون پر او اشک کشتی از اون دوباره یه شم محتاج شدی بعد من همون چی که بدبخت شدی تا بیان روزگاری و سیاه کنش چی؟ همون چی نه والا و شم گنون نونی بگوی چه زبونی داشت یه زبونی داشت چه منم خم و او چه کن بیایم روزگاری و سیاه کنش چی؟ چی کرده محتاجه؟ موزینه اولی محتاجشه محتاجش نچردم گونزینه اولی اتا سالم بی خودی سنه بدبختش شدی و ایشه کشتی یه شم محتاج شدی من همون چی که بدبخت شدی و در سرایه نه دستش روزگاری و سیاه کنش دویتو بری وسیله نجیر کن دویتو بری ایرو نه؟ آها بری وسیله نه ای مترم شو بری اما ایکی باشد من بردش بده ده تامی بدیره دوشو پای کنم باش بدون شویه مسلمون دعت من پیدشو برسناسی نونی سیده خرزی وسیله نرده دوش دوری که داده همیتی داشتون 450 نزده کوچولو اینا کوچولو قشنگه اینه بابا آجی میگه بکنه ببرش ارزه این یوان کوچیک یوانسش وای خدایا اینجا چی؟ اینجا تنه؟ اینا رو مرکامه یا نگون تابش رو سی شما؟ نه خوش سرشون خوش سیشون؟ ها اگه تا همون مش بکنم سمایشم من دوم سماش نیو حتما همه صبح دست ماش تمومه ولش کن اینا این داداشی خوشگل ماما داداشه ببین چه لباساش قشنگه لباسای مینی مامان برام وقت بریم براش بگیریم. آره مامان برای داداش بچه نینیچه خودمونم بریم بگیریم لباس باشه مال مرکام دست تا جمعشون کنم بیا اینا این دوتا با هم
دست در نکنه رو قربون سلامت خود هم دزون گرفتاری نیتری مادر که من چی میدید دست در نکن بفر میگی یادا میگی سلام سلام خوبی؟ خوبی؟ سلامت سلامت میکنی؟ خوبی آجی خوبی؟ خبر اموما خوبی؟ خبر چی؟ دیگه بدبختشی معتادشی خبر؟ خوبی ماما اینو مامی کوچیک خبر خوبی آتتا؟ بهتره ما بیمه کمر درست شد تمام فاتی تو خوبی؟ زنی آدم بدبختی که نانونی چه خبر سیکنی؟ دلم چطوری؟ یکی برای میکنم ما یکی برای میکنم ما خوبی؟ رایتی بابا ایدی؟ یا خبر؟ داداشی داری؟ سی بابات بودی؟ قرچه دنارات قرچه نه دختر منم میاد فاتی چی بود؟ هیچی خواه مثل جمع کن شو که خاصه نکتا نه با اختیاره نگاه که ایدی ایگو نو صابونه گو تو رنگ سارا نمیشه چی کنی؟ راست به صابونه گو به تو بزنی نده یه هفته ده به تونه تخلیه کنیم نیمه که بریم کل زندگی کنیم بینی بینیم تکم پیمه ایر جا هسته خب بینیم نیمو بینیم تکم جا نیسته مشکرنا رنگی جوره نه جانی جابی خواهی اومه بنده خواهشان کنم یه نمو تهم زندگی کنیم لا بعد اینه که برای جایی های کسی از اون بایانه تری کاری چیز سفر فعلا کابینه من فکر کنی انده یا حالا ما صحبت بخوام من بیام میره ترسیم لیلا بیام میره چند بره بزن ایدرای گو هونه خسیمه حداقل هونه خوب ایدرا میگم هونه خوبه ولی هونه ایشانه ای بدرا بگو هونه خسیمه من ایترام حرفی بزنم تو نفیگم بیان تیمو یه صحبت کنه وقتش هم بدم ایدی خب فعلا کمپه بنده خدا این کمپه هم یکم هزینه کمپ هم بالای هرچی کار کردم این چند وقت همش دام هزینه کمپ ایدی تا خوب و نتایی من خدا چی شالا چی خوبی حالا فعلا خواهم فعلا این کردم بهش اسمش نه یه مولتی بهش حسه یا ولی بعدش باید یه فکر کنیم سیش هم یا مادنا هم تمومی بکن من گوی همیشه دمو حالا تا ببینیم من خدا چی خانم خدا حالا یکم گرفتار رو ببینیم رن بار بالا چرا بار رن خواهسته بیام سید برم کرایه نخواه بار بالا کرایه هم خوب یکی 10 میلیون چطور 10 میلیون با اتفاقی به ایدی هم گم یه اینی داشتم یه قولی داشتم بریمش 50 تومن بوبیه 25 تومنش مال ببی 25 تومنش مال مو زینه بی که با هم کاری کنیم دست ماندرم کمکش پشتنات بافتش 15 تومن بیشتر نداغمون که بگه خیلی هم پیل دایه بوبامون نه پیل نداغمون تا بینام پیر خیمه خیلی میدم جلونه جبوی زایی نه حتی بجن دو مسچانه اگه این علی بین تیخمونه دارم نی مسچانه دوی چیه گیرونه اونیا گیرونه بایداریم نونه بستونیم آمدن مسچانه چرایی یه جایی یه چیز برق روشن سر باده بتایی کامل جمعی کنم دیگه نواری چی روز کنم میراز ماما قراره ندارم خاطر بچو که تا خسته نکن نه طور نیست یه جوری دیگه بچو یه تا خون بیام بیا لیلا بیا
کجا بخری ماما؟ چه کردی آتیه خیر فاطمه نه؟ دانشگاه قبول آبی؟ ها دی خب سلامتی؟ خب چه کرد؟ پزشکی هم بخوره خب پزشکی ها بود؟ به سلامتی چه کار بزرگی که خب من که پخه هزینه چه من هشتم با مصاد هم بخونه واقعا؟ ها یعنی نره دانشگاه؟ نه هزینهش بالایی ایدونی خب یه سال عقب بسته یه ساقه گفتم آده چی کنم هزینهش بالا بیش کم نبیش که من چون کنه یه چی برام چی خب من هزینهش نترستم که خب بگم سال بفرستم من سواس من یه آشنایی دوستی ها به جینی آنگاه میدستونم خب سال واسه بخونه هنوز باید تا سال تا تبنیه حالا انشالله خدا کمک کنه اینو بود ببینی ایری وضعیت چطوریه خمم اینطوریه لبگان و بعضا خوبه یا جو ازش کمک بکنه خب حالا یه آشنایی حالا انشالله یه خیریه برای من خیریه کمک میکنه چون حیفه وقتی که پزشک قبولو بی میدونی چقدر سخته هم پزشک و هم ایران قبولو بود بخیر خزینش نیست باید یه چی بکنه ممکنه ما چه دستش پنجه نونو چی کنه جون بعد خدا ما هر وقت یومو میره کتاب دستش بی استراحه خوندک چاره استاد علی مواسط کنه سرگه چی ایدی چته؟ ها؟ هیچی چته ایگون؟ ها؟ چه بجا؟ یه نفس عمیق بکن چته؟ گل چته؟ هیچی آدم چته گل کوره؟ هیچی چیزی ساخی برای دورا قلب بکنی یه چی نه دست؟ خوب ها؟ خوب یه چی دست؟ نه آدم ها ایلیه چیش؟ یه نفس عمیق بکش چه شدی بی؟ نه هیچی نفس این سکن خود صاف بگیر چه شدی؟ نیست هیچی نه خوبه؟ نفه یه این که برای نفس پاکی بکشی بود نه خوب سکن این تو صاف کن خوبی؟ قلبت کوهره خوب خوبی مطمئنی؟ مطمئن؟ خیلی خبری احساس نداری؟ نکناسی؟ نه برم دکتر؟ نه خوب زنگ زن دو برگرد میخوام یه قرص معدن نمیشه شادم گسند نیست ایدی؟ نه مطمئنی؟ نه معدن نیست یه قرص معدن؟ نه الان بدن درده باش بابا بکن شادی؟ و مامانش شناختم دانشگاه قبول رو بی بنی سپیل نترسی به چقدر ناراحت تو بیا را انشاءالله نفسار بکن دو دقیقه قبول رو بی ممنون حالا تا فعلا میخونم تا من شد انشاءالله الو جونو خالی مامان هوا نه چی کنی؟ و سلام خمیم رو خمش عاجز نکن چنه درخت؟ من گردونی خوب نه جزی دنی جلو پاک دستونه فقط برای پچشه برای سم بسیتیش نه چی رسامیشون خدا آمود بیدیو بحث خود چی رسامی خیلی دانه نمونه یکی چی برسام بکنی یا دنه هست دنه همه پاشی بسیاری خیلی پوست دلیل خالی کنی میلیون ماما؟ دایی رزاشو من همه فاقص جمعی نهاده ای آمد جو خیلی آدم زمان نشد نه فرای چی کنم؟ نه فرای جمعی هر دوم خندگون یدستیم یا سبن هم نیشه بنا تشوال میشه پنج کنم تو
نه نه زنی هم این نه هنی نه تا نماز بخونه تا بعد از ظهر مادر بدون سلام من برسم.